بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. عن النبی صلی الله علیه و آله. دنباله روایت قبلی. و امقت الناس المتکبر. مقت به معنای گناه و سنگینی باری است که بر دوش انسان قرار میگیره. می‌فرمایند متکبر سنگین ترین بارها را، بار گناه را بر دوش دارد، به خاطر تأثیری که روحیه تکبر و خود برتربینی میگذارد در عمل انسان، هم با بندگان خدا هم با خود خدای متعال عزوجل. لذاست که تکبر موجب می شود که انسان سرازیر بشود در این دره هولناک. و اشد الناس اجتهادا من ترک الذنوب. بیش از همه مردم در تلاش و اجتهاد در راه خدا اون کسی انجام می‌دهد که گناهان را ترک کنه. نقش ترک گناه را در رشد و تکامل آدمی نشان میده. یعنی بیشترین تلاش ها اینه. ممکنه کسی تلاش رو در انجام عبادات و مستحبات مشاهده بکنه، لکن می‌فرمایند که از او برتر و بالاتر عبارت است از ترک گناهان. چون گناهان عوامل درونی دارند. شهوات انسانی انگیزه های درونی است که دائم انسان رو به سمت گناه میکشانه. یک مبارزه دائمی برای انسان لازم است برای اینکه از گناه اجتناب بکنه. و اساس قضیه هم همینه. کسانی که اهل معنا و اهل معرفتن وقتی توصیه میکنن به جوانها و به مردم برای حرکت سلوکی در راه خدای متعال، قدم اول را ترک گناه میدانند. اگر چنانچه ترک گناه نباشد، اعمال خیر، عبادات، صدقات، مجاهدات تأثیر کمی میگذاره. مثل این است که انسان یک استخری را با چند تا لوله قطور دائم درش آب سرازیر کنه، اما این استخر پر نمیشه. چرا؟ چون چند تا سوراخ داره، چند تا ترک در بدنه این استخر هست که این آب رو دائم از بین میبره. گناه اینجوریه. هرچی که شما از عبادات و از اعمال خیر و اعمال صالحه انجام میدید، این ظرف وجودی انسان، قلب انسان سرشار نمی شود از خیر و حسنه و صلاح، زیرا که گناه مثل همون ترکی سوراخی است که در بدنه این استخر قرار داره. این راهی همطور خارج میکنه، درز میده. اول بایستی این سد این طریق هدر رفتن را انجام داد. اول بایستی این رو انجام داد. اون وقت است که اون وقت اعمال خیر اثر خودش رو میبخشه.